سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با خواص قهوه به سبک ایتالیایی که باعث کاهش سرطان پروستات میشه مطالبی رو براتون تهیه کرده ایم. تحقیقات جدید برای مردانی که به خوردن کافئین علاقه دارند خبرهای خوبی به همراه داره. نوشیدن بیش از 3 فنجان قهوه به سبک ایتالیایی در روز میتونه خطر ابتلا به سرطان پروستات رو به نصف کاهش بده. به گفته محققان نوشیدن حداقل 3 فنجان قهوه به سبک ایتالیایی در روز خطر ابتلا به سرطان پروستات رو در مردان به نصف کاهش داده. این یافته ها از تجزیه و تحلیل تقریباً 7000 مرد از ایتالیا به دست آمده، کشوری که نوشیدن قهوه در آن یک فرهنگ است. برای ایتالیایی ها کاملا طبیعیه که روز رو با یک کاپوچینو شروع کنند، سپس 1 یا 2 کافه ماکیاتو در نهار و 1 اسپرسو در شب. در واقع متوسط ایتالیایی ها سالانه حدوداً 600 فنجان قهوه مصرف میکنند و این تعداد در حال افزایشه. بنابراین به نظر میرسه که جمعیت بهتری وجود نداره که بتوان در آن اثرات مصرف قهوه بر خطر ابتلا به سرطان پروستات رو مطالعه کرد. لیسیا یاکوبولو، یکی از نویسندگان این مطالعه و رئیس آزمایشگاه اپیدمیولوژی پولی و تغذیه در ایتالیا، همراه با همکارانش اخیراً یافته‌های مورد اعتمادی رو در مجله بین‌المللی سرطان به چاپ رسوندند. سرطان پروستات پس از سرطان پوست شایع‌ترین سرطان در بین مردان در ایالات متحده است. به گفته انجمن سرطان آمریکا، از هر 7 مرد 1 نفر مبتلا به سرطان پروستات میشه. در حالی که تعدادی از منابع مورد اعتماد در مورد مصرف قهوه ممکنه به کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات کمک بکنه، به همین جهت مطالعه‌ای در این زمینه انجام شد و لاکوویلیو و همکارانش ارتباط بین مصرف قهوه و خطر ابتلا به سرطان پروستات رو با تجزیه و تحلیل داده‌های 6989 مرد ایتالیایی 50 سال به بالا که بخشی از پروژه مولیسانی بودند بررسی کردند. جورج پوینتس، پژوهشگر این مطالعه و پیشگیری سرطان در ایتالیا، میگوید در سالهای اخیر ما شاهد تعدادی از مطالعات بین‌المللی در مورد این موضوع بودیم، اما شواهد علمی برای نتیجه گیری کافی نبود. علاوه بر این در برخی موارد نتایج متناقض بود. بنابراین هدف ما افزایش دانش در این زمینه و ارائه دیدگاه شفافتری بود. به عنوان بخشی از این مطالعه از شرکت کنندگان خواسته شد که میزان مصرف روزانه قهوه ایتالیایی خود را با استفاده از پرسشنامه‌هایی به گروه تحقیق گزارش دهند. در طی 4 سال پیگیری حدود 100 مورد جدید سرطان پروستات در میان این مردان شناسایی شد. پژوهشگران دریافتند مردانی که هر روز حداقل 3 فنجان قهوه به سبک ایتالیایی مصرف می‌کردند، در مقایسه با مردانی که کمتر از 3 فنجان در روز مصرف می‌کردند، 53% کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات بودند. برای تایید اثرات ضد سرطانی قهوه، تیم پژوهش عصاره قهوه ایتالیایی کافئیندار و بدون کافئین رو روی سلول‌های سرطان پروستات آزمایش کردند. پژوهشگران دریافتند که عصاره قهوه کافئیندار تکثیر سلول‌های سرطانی، یعنی توانایی رشد و تقسیم رو کاهش می‌دادند و توانایی اونها رو برای متاستاز یا گسترش کاهش دادند. این اثرات با عصاره قهوه بدون کافئین تقریبا وجود نداشت. ماریا بنتا دوناتی، یکی از پژوهشگران این مطالعه، در این باره میگوید مشاهدات روی سلول‌های سرطانی به ما این امکان رو داد که بگوییم اثر مفید مشاهده شده که تأثیر مفید مصرف قهوه مشاهده شد و در بین 7000 شرکت کننده به احتمال زیاد به دلیل کافئین و نه به دلیل بسیاری از موارد دیگر موجود در قهوه این شواهد به دست آمد. با این حال محققان خاطر نشان می‌کنند که این مطالعه بر روی یک جمعیت ایتالیایی با فرهنگ مصرف قهوه انجام شده که نه تنها با میزان قهوه مصرف شده بلکه روش تهیه قهوه نیز مد نظر می باشه. یا کویلو میگوید طرز تهیه روش قهوه ایتالیایی بر 2 گزینه استواره: اول فشار بالا و دمای آب بسیار بالا و دوم بدون فیلتر.
در واقع این روش متفاوت از روش‌هایی است که در سایر نقاط جهان مشاهده میشه و میتونه به غلظت بالا بودن مواد فعال زیستی این قهوه اشاره کرد. اکنون بررسی این جنبه بسیار جالب خواهد بود. قهوه بخشی جدایی ناپذیر از سبک زندگی ایتالیایی است که باید به خاطر داشته باشن که این نوع قهوه درست نمیشه، بلکه با روش خاصی تهیه و مصرف قهوه ایتالیایی باید انجام شود. همینطور محققان یک آزمایش جدید انجام دادن که به اشخاص این اجازه رو میده که آزمایش‌های ادرار در خانه رو برای تشخیص سرطان پروستات در کوتاه‌ترین مدت و با دقت بالا به آزمایش ارسال کنند. امروزه امکان انجام آزمایش ادرار خانگی برای سرطان پروستات یک قدم مهم به حساب میاد. سرطان پروستات شایع است و تقریبا نیمی از مردان بالای 50 سال رو مبتلا میکنه. با این حال این سرطان کندی رشد میکنه و در بسیاری از موارد متخصصان بهداشت آن را در نظر نمیگیرند و در واقع یک مشکل واقعی برای متخصصان پزشکی است، زیرا تشخیص اینکه چه کسی و چه زمانی باید درمان شود دشوار میباشد. از یک طرف این مسئله حائز اهمیته که در صورت عدم نیاز به درمان را آغاز نکنند، اما از طرف دیگر پزشکان باید مطمئن شوند فردی که احتمال دارد به سرطان تهاجمی پروستات مبتلا شده بهترین مراقبت رو دریافت کنند. در حال حاضر دو ابزار تشخیصی رایج یعنی معالجات دیجیتال رکتوم و آزمایش خون برای آنتیژن اختصاصی پروستات PCA انجام می شود. آزمایش PCA بسیار مفید. تنها حدود 25% از مردانی که به دلیل افزایش سطح PCA بیوپسی پروستات انجام می دهند در واقع با انجام بیوپسی سرطان پروستاتشون مشخص می شود. به همین دلیل محققان در حال بررسی روش‌های دیگری هستند که آزمایش سرطان پروستات رو تشخیص بدند. هنگامی که مایع طریق مجرای ادرار حرکت می‌کند، سلول‌های سرطانی و RNA رو با خود حمل می‌کنه. هنگامی که بدن این اطلاعات ژنتیکی و سلولی رو از طریق ادرار به بیرون منتقل میکنه، دانشمندان در صدد این هستند که از آن برای تشخیص سرنخ‌هایی در مورد وجود سرطان پروستات استفاده کنند. به این آزمایش که باعث نشان دادن خطر ادرار پروستات میشود به نام PUR گفته میشه که میتواند توانایی پیشگیری و پیشبینی سرطان پروستات رو در بیمار انجام بده. معاینات دیجیتال رکتال محبوب نیستند و نیاز به مراجعه به پزشک دارند. به همین دلیل محققان دانشگاه ایست آنجلا در بریتانیا تصمیم گرفتند که آیا میتوان از این روش صرف نظر کرد و نتایج دقیق‌تری رو از طریق روش PUR به دست آورد. مطالعه اخیر آنها یک نسخه خانگی از تست PUR رو بررسی کردند. در این مطالعه آزمایش کنندگان در خانه این امکان را داشتند که نمونه ادرار خود را در خانه گرفته و به آزمایشگاه ارسال دارند. در واقع این ایده عالی است، زیرا به این معنی است که فرد میتونه اولین ادرار روز رو تهیه کرده و برای آزمایشگاه ارسال دارد. دکتر جرمی کلاک در این مورد توضیح می‌دهد که از آنجایی که پروستات به طور مداوم ترشح میشه، جمع‌آوری ادرار از اولین ادرار روزانه مردان به این معناست که سطح نشانگرهای زیستی از پروستات بسیار بالاتر و سازگارتر خواهند بود. برای بررسی اینکه آیا تهیه ادرار در خانه قابل اعتماد هست یا نه، دانشمندان 14 شرکت کننده را انتخاب کردند. هر کدام از آنها از کیت نمونه‌گیری ادرار در خانه برای جمع‌آوری اولین ادرار در روز استفاده کردند. دانشمندان یافته‌های خود را چنین توضیح دادند: نمونه‌های ادرار گرفته شده در خانه نشانگرهای زیستی سرطان پروستات رو بسیار واضح‌تر از معاینه مقعدی نشان می‌دهد و پژوهشگران بر این باورند که آزمایش روش PUR در خانه میتونه تفاوت اساسی در تشخیص سرطان پروستات رو آشکار بکنه. و در انتها پژوهشگران توضیح میدهند که در آینده استفاده از این روش تغییراتی عظیم در چگونگی پیشرفت پروستات و تحت نظر گرفتن فعالیت‌های سلول‌های سرطانی در این بیماران را نظارت کرده و برای جلوگیری از انتشار سرطان پروستات اقدامات لازم را انجام بدهند.
دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، با عزیزان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون برامون بنویسید. گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.